الان دقیقا روی مسیریم. روت داره بهمون میگه 98 متر دیگه باید بپیچیم به سمت چپ. توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که چطوری روی ساعتهای سونتو گارمین بتونین روت مسیر رو توی ساعتتون داشته باشین تا گم نشین، مسیر رو اشتباه نرین و با خیال راحت‌تر برین تریل. الان اینجا امروز که من دارم توی این مسیر کوچک میدوام انقدر دوراهی داره و انقدر مسیرهای انحرافی داره که هر بار بدون روت میام احتمال اینکه اشتباه برم زیاده. بنابراین یکی از فیچرهای خوب این ساعت‌ها اینه که آدم روت رو داشته باشه دیگه، وقتی هست چرا ازش استفاده نکنیم. تو ادامه ویدیو همراه باشیم ببینیم که چطوری میشه روت ریخت روی ساعت. خب همونطور که گفتم تو این ویدیو میخوام در رابطه با ریختن مسیر روی ساعت صحبت کنم. خوشبختانه خیلی از ساعت‌های گارمین و سونتو و حتی برندهای دیگه مدل‌های متوسط رو به بالاشون، حتی خیلی از مدل‌های بیسیکشون از ریختن مسیر روی ساعت پشتیبانی میکنن. یعنی شما خیلی راحت میتونید مسیر اکتیویتی که قرار انجام بدین، حالا فرقی نداره هایک باشه، تریل رانینگ باشه، دوچرخه سواری باشه، هر چیزی که باشه، میتونین مسیر رو از قبل اگر که کشیدین و آماده دارین روی ساعت بریزین و وقتی که دارین اون فعالیت انجام میدین از روی مسیر در واقع اکتیویتی رو دنبال کنین تا خطر گم شدن یا خارج شدن از مسیر براتون وجود نداشته باشه. خب بیاید با ساعته گارمین شروع کنیم. من خودم ساعتم فینیکس 7X و هم از نقشه‌های توپوگرافی پشتیبانی میکنه و هم از مسیرهایی که قراره برم انجام بدم میتونم روتو بریزم روی ساعتم و خیلی راحت هر جایی که هستم اگه توی مسیر قرار بگیرم و اکتیویتی رو استارت کنم دیگه طبق مسیر میرم جلو. هر جایی که اشتباه برم به میگه که دارم اشتباه میرم و هر جایی که قرار بپیچم به میگه که باید بپیچی و خلاصه خیلی کار رو راحت میکنه. خوشبختانه ریختن مسیر روی ساعته گارمین خیلی ساده است. اگر که شما لینک اون روتی که قرار برین انجامش بدین روی استرابا داشته باشین، کافیه که اون لینک رو توی استرابا باز بکنین و اون مسیر و اون در واقع روت رو استار کنین، یعنی ستاره رو بزنین و دفعه بعدی که ساعتتون رو با در واقع گوشیتون سینک کردین مسیر به ساعت منتقل میشه و موقعی که میخواین انجامش بدین میتونین از تو قسمت نویگیشن انتخابش کنین و شروع به انجام فعالیت کنین. حالا اینو مرحله الان تو این ویدیو توضیح میدم بهتون. بیایید با هم دیگه از روی گوشی دنبال کنیم. مثلا من لینک مسیری که قراره برم تریل رانینگم رو انجام بدم توی استرابا دارم، لینک رو باز میکنم و یه همچین صفحه‌ای برام باز میشه توی استرابا که همونطور که میبینین اسم مسیر اومده، مسافتش رو نوشته، میزان الیویشنش رو نوشته و یه سری گزینه ها داره. حالا پایین تر که بیاین میتونین گراف الیویشنش رو نگاه بکنین و حالا غیره، که فقط کافیه من اینجا روی استار بزنم و تمام. همین. حالا دفعه بعدی که ساعتم رو در واقع با گوشیم سینک بکنم این مسیر میه توی اکتیویتی تریل رانینگ ساعتم و اونجا میتونم از نویگیشن انتخابش کنم و برم انجامش بدم. این راحت ترین راهیه که برای ریختن مسیر روی ساعت‌های گارمین وجود داره. اما اگر که شما حالا لینک مسیرتون رو توی استرابا ندارین، به هر دلیلی اصلا اکانت استرابا ندارین یا از استرابا استفاده نمی‌کنین، بازم یه راهی براش وجود داره. کافیه که فایل GPX روتتون رو داشته باشین. حالا این فایل GPX رو خودتون میتونین توی اپلیکیشنایی که این کارو میکنن کشیده باشین یا اینکه کسی که قراره لیدر گروهتون باشه، لیدر برنامه‌تون باشه، فایل GPX مسیر رو براتون میفرسته و حالا به هر دلیل به هر راهی که این فایل GPX رو به دست بیارین کافیه که فایل رو روی گوشیتون ذخیره کنین. حالا چه از توی واتساپ براتون فرستن یا چه از توی تلگرام فرقی نداره. فایل GPX رو میتونین توی گوشه آیفون توی اپلیکیشن فایلز ذخیره بکنین. من اینجا فایل رو قبلا توی این پوشه مپ ریختم و یه همچین فایلی برای من توی پوشه مپ هم داره نشون میده توی اپلیکیشن فایلز. وقتی روش میزنم یه سری کد بهم نشون میده که حالا من اصلا کاری با اینا ندارم. روی این فلش پایین سمت چپ، گوشه پایین سمت چپ اگر بزنم میتونم انتخاب کنم که این در واقع فایل رو توی چه اپلیکیشنی باز بکنم. خب من روی گارمین کانکت میزنم و فایل من مستقیما روی اپلیکیشن گارمینم منتقل میشه. اینجا ازم میپرسه که میخوای این نقشه رو با چه اکتیویتی انجامش بدی. من تریل رانینگ رو انتخاب میکنم و اینجا الان داره بهم نشون میده که مسیر در واقع
یه شمای کلی ازش داره بهم نشون میده. اگر بیام پایین تر میتونم گراف الیویشنش رو ببینم، میتونم توی کورس نیم اسمش رو انتخاب کنم، میتونم توی کورس تایپ نوع اکتیویتی که قرار روی این مسیر انجام بدم رو انتخاب کنم و اگر گزینه ترن نوتیفیکیشن رو هم روشن بکنم به هم میگه که در واقع اینطوری میشه که هر بار قرار باشه توی مسیر بپیچم یا هر جایی که نیاز به چرخیدن وجود داشته باشه بهم نوتیفیکیشن میده روی ساعت که مثلا چند متر جلوتر لازمه که مثلا بپیچی به سمت راست، بپیچی به سمت چپ یا به همین ترتیب. خب من اینجا اسمش رو انتخاب میکنم که بتونم روی ساعتم راحت پیداش کنم. مثلا سبو دان رو میزنم و وقتی بیام بالا اینجا روی دکمه سیو کافیه که بزنم. سیو رو که بزنم ازم میپرسه که میخوای این کورس پابلیک یا پرایوت باشه که فرقی نداره. حالا من پابلیک رو انتخاب میکنم، روی دان میزنم و این کورس روی لایبرری در واقع روت هایی که توی اپلیکیشن گارمینم دارم ذخیره میشه. حالا اینجا یه دکمه هست سمت راست، اگر که دقت کنین اینجا یه دکمه فلشی هست که روی گوشی کشیده که به سمت گوشی حرکت میکنه. روی این اگر که بزنم ازم میپرسه که میخوای این روت رو روی چه دیوایسی بفرستی که خب من ساعتم رو انتخاب میکنم و تمام. حالا بهم میگه که دفعه بعدی که ساعتت رو در واقع با گوشی سینک بکنی این مسیر وارد منوی نویگیشن های حالا اکتیویتی تریل رانینگ میشه که میتونم وقتی توی مسیر قرار گرفتم انتخابش کنم، استارت کنم و فعالیتم رو انجام بدم. اما برای کسایی که از سایت‌های سانتو استفاده میکنن راه حلی که وجود داره خیلی ساده است. کافیه که اپلیکیشن سانتو رو باز بکنیم. توی منوی اصلی اپلیکیشن این پایین ما 5 تا دکمه داریم که یکی از این دکمه‌ها دکمه نقشه است. نقشه رو که بزنیم اینجا یه دکمه به علاوه وجود داره، به علاوه رو میزنیم و بهمون میگه که import root gpx. این فایل gpxی که قبلا توی فایلز گوشیمون ذخیره کردیم کافیه که من الان روی ایمپورت که بزنم الان دوباره همون فایل توی فولدر مپی که قبلا ذخیره کرده بودم میاد و روش میزنم و اینجا هم الان داره بهم یه شمای کلی از روت رو توی حالا اون محلی که کشیده شده نشون میده. اطلاعاتش رو پایین نوشته، مسافتش، صعودش، فرودش و گراف الیویشنش رو پایین کشیده. کاری که لازمه بکنیم اینه که این بالا روی گوشه بالا سمت راست روی دان بزنیم و حالا اینجا میتونیم اسمش رو انتخاب کنیم، مثلا همون سبو و اینجا پایین تر نوشته suitable activity types. من اینجا روی edit که بزنم میتونم انتخاب کنم که این اکتیویتی رو قراره در واقع این مسیر رو قراره با چه اکتیویتی روی ساعتم داشته باشم که اینجا میتونید انتخاب کنید چند تا اکتیویتی یا اینکه نه یه اکتیویتی فقط تریل رانینگ مثلا یا رانینگ یا حالا هر کاری که قرار رو روت انجام بدین. من تریل رو انتخاب میکنم، روی دان میزنم و دکمه سیو رو از این پایین میزنم. خب حالا این مسیر توی لایبرری مپ های در واقع اپلیکیشن سانتو هم اضافه میشه و یه گزینه این پایینش داره به اسم یوز این واچ که اگر این گزینه رو روشن بکنم دفعه بعدی که ساعت رو با گوشیم سینک بکنم این مسیر روی ساعت منتقل میشه و حالا وقتی که قراره انجامش بدم میتونم با انتخاب مسیر روی ساعتم اون اکتیویتی رو خیلی راحت تر انجام بدم. خب این از این. دیدین که ریختن مسیر روی ساعت خیلی ساده است، اصلا کار پیچیده ای نیست. اگر که قراره تمرینتون رو تنها انجام بدین پیشنهاد میکنم که حتما مسیر رو از روی ساعتتون دنبال کنین، مخصوصا اگر که توی محیطای بیرون شهر و در واقع جایی هستین که براتون ناشناسه و اولین باره دارین میرین. خیلی ریسک زیادی داره که احتمالاً گم بشین، مسیر رو اشتباه برین یا خطراتی که حالا ممکنه پیش بیاد. بنابراین دنبال کردن مسیر از روی ساعت، به خصوص که این ساعت‌ها وقتی همچین قابلیت خیلی خوبی دارن چرا که ازش استفاده نکنیم. دنبال کردن مسیر از روی ساعت کمک میکنه که خیلی سیفتر کار رو انجام بدین و از اون اکتیویتی که دارین انجامش بدین نهایت لذت رو ببرین. بیاین حالا من نحوه لود کردن مسیر رو روی ساعت‌های گارمین بهتون نشون بدم. حالا چون الان ساعت خودم گارمین دم دستم هست میتونم خیلی راحت این کار رو انجام بدم. متاسفانه ساعت سانتوی دم دستم نیست که بتونم نحوه لود کردن روت رو روی سانتو هم بهتون نشون بدم، ولی فکر می‌کنم یعنی حدس می‌زنم که نباید خیلی کار پیچیده‌ای باشه. اگر که موفق بشین روت رو روی ساعتتون بریزین موقع انجام اکتیویتی خیلی راحت میتونین از احتمالاً قسمت نویگیشنش این مسیر رو لود بکنین و طبق مسیر کارتون رو انجام بدین. خب بیاید رو ساعت گارمین نگاه کنیم ببینیم اون روتی که ریختیم و چطوری میتونیم لود کنیم و انجامش بدیم. من دکمه اکتیویتی ها رو میزنم. روت رو خب برای تریل رانینگ ریخته بودم روی ساعتم، همینجا تریل رو انتخاب میکنم. اینجا دکمه آپ رو که بزنم منوی تنظیمات اون اکتیویتی باز میشه. میام پایین یه دونه نویگیت رو میزنم.
توی منوی نویگیت ما کورسز رو داریم که من کافیه فقط توی کورس ها وارد بشم با دکمه اینتر و لیست روت هایی که روی ساعتم ریختم و اینجا داره بهم نشون میده. روتی که تازه ریختم رو با اسم سبو اینجا پیداش میکنم، دکمه اینتر رو میزنم و اینجا اگه دو کورس رو بزنم که خب مستقیم میرم انجامش میدم، ولی برای اینکه مطمئن بشم این همون روته و روت اشتباهی نیست میام پایینتر مپ رو انتخاب میکنم و ساعت اون در واقع روت رو روی نقشه توپوگرافی خودش لود میکنه. اینجا میتونم شکل مسیر رو با اون چیزی که حالا توی استرابا دیدم تطبیق بدم تا مطمئن شم که این دقیقا همون روته. حالا با دکمه بک میتونم برگردم به همون منو، بیام بالا و دکمه دو کورسز رو بزنم. دو کورسز رو که میزنیم اینجا نوشته ما قراره که روت سبو رو انجام بدیم و وقتی که توی نقطه استارت مسیر باشیم خیلی راحت اکتیویتی رو استارت میکنیم و انجامش میدیم. همون لحظه هم بهمون پیغام آن کورسز رو میده که یعنی شما توی مسیر هستید و هر جا که لازم باشه بچرخیم بپیچیم بهمون نوتیفیکیشن میده و هر جا هم که از مسیر خارج بشیم بهمون پیغام آف کورسز رو میده که بهمون هشدار بده که از مسیر خارج شدی و دوباره برگردی توی مسیر. خب امیدوارم که توی این ویدیو تونسته باشم به شکل خیلی ساده و خلاصه نحوه ریختن مسیر رو روی ساعت‌های گارمین و سونتو بهتون آموزش بدم. هر سوالی در این زمینه داشتین توی قسمت نظرات بنویسین، حتما همه رو میخونم و جواب میدم و در آخر هم ممنون میشم که این ویدیو رو با دوستاتون، با کسایی که قراره اکتیویتی ها رو با هم انجام بدین و برای هر کسی که حس میکنین ممکنه به دردش بخوره بفرستین. دمتون گرم، مراقب خودتون باشین. تا ویدیوی بعدی، فعلا.